سلام بچه ها، امروز اومدم راجع به این کره و روغن صاف قنادی و روغن جامد و نیمه جامد و شیرینی پزی و اینا با هم صحبت کنیم و یک بار برای همیشه این کانفیوژن و این چیزی که بچه ها نمیفهمن و قاطی میکنن، نمیدونن چی و با چی باید استفاده بکنن و آیا میشه جایگزین کرد یا نکرد رو بهتون توضیح بدم. خیلی راحته و بعد از این توضیحات میخوام بهتون نشون بدم که شما اگر به این جور روغنا برای روغن شیرینی پزی دسترسی ندارید، چطوری خیلی خیلی راحت تو منزل خودتون در عرض 2 ثانیه میتونید خودتون اینا رو تهیه کنید. فوق العاده راحته. اول دوستان بگم که خیلی از شیرینی های اصیل ایرانی با روغنای صاف قنادی، روغنای جامد و نیمه جامد درست میشن و دوستان شما نمیتونید کره رو جایگزینش بکنید، چون خیلی از دوستان سوال میکنن اگر بخواید کره رو جایگزین روغن قنادی بکنید توی اینجور شیرینی ها، شیرینیاتون یا بافتش اصلا خوب نمیشه و صفر میشه، یا اینکه توی فر وقتی میخواد بپزه پخ میشه، یعنی بلند نمیشه، شیرینی شکلش رو حفظ نمیکنه. پس به این نکته خیلی توجه بکنید. حالا میخوام راجع به این روغن قنادی و جامد و نیمه جامد یه توضیح خیلی کوچولو بهتون بدم. وقتی میگن روغن قنادی، روغن شیرینی پزی، در واقع همون کره‌ای هستش که طی پروسه‌ای ناخالصی‌هاش گرفته شده و تبدیل به روغن صاف شده که خیلی راحت خودتون هم میتونید تهیه بکنید. ولی طرز تهیه این روغن با روغن زرد یا روغن کرمانشاهی دوستان فرق میکنه، پروسش فرق میکنه. روغن زرد یا کرمانشاهی یا به ترکی ساریاک وقتی بهش گفته میشه، اون در واقع پروسش یه مقدار طولانی تر هستش. من ویدیوش رو دارم، شما میتونید کلیک کنید این بالا رو یا قسمت توضیحات برید و ویدیو اون رو ببینید. حالا میرسیم به روغن صاف قنادی. اگر جایی هستید که به همین روغنای جامد مثل این بچه ها، روغن اصیل که بهش روش گی نوشته، اگه خارج از کشور هستید اینجا گی که همون روغن صاف قنادی هستش دسترسی دارید، همین دقیقا روغن شیرینی پزی هستش که میتونید استفاده بکنید که در واقع حالت نیمه جامد داره وقتی توی فضای اتاق میمونه. حالا نمیدونم بتونم بهتون نشون بدم یا نه، حالا نریزه. ببینید این روغن الان حالت نیمه جامد داره، چون که توی فضای اتاق من اینو بذارم توی یخچال جامد جامد میشه. پس شما میتونید وقتی توی رسیپی گفته روغن قنادی، روغن نیمه جامد، در واقع شما میتونید همین روغنی رو که از بیرون خریدید که حالا نمیدونم روغن نباتی میگن توی ایران بهش که مارک اصیل هستش، بذارید و تو محیط اتاق بمونه، دماش نیمه جامد بشه و استفاده کنید. اگر روغن جامد میگن، همین رو که خریدید توی یخچال بذارید و ازش استفاده کنید. ولی اگر به اینا دسترسی ندارید، توی اروپا هستید، یک راهی که دارید این که یه سکشنی تو قسمت مواد پاستوریزه و شیر و اینجور چیزا هستش که اونجا میفروشن به اسم clarified butter که در واقع همون روغن صاف قنادی هستش که شما میتونید، یعنی کره‌ای که ناخالصی‌هاش رو گرفتن، شما میتونید بخرید و راحت استفاده بکنید. گاهی اوقات shortening بهش گفته میشه، ولی هر جا دیدید نوشته clarified butter شما خیلی راحت میتونید بخرید و اون رو استفاده بکنید که جامد و نیمه جامدش هم که گفتم چی جوری خیلی راحت میتونید انجام بدید، خودتون تبدیلش کنید. ولی اگه به هیچ کدوم از اینا دسترسی نداشتید، شما از کره خیلی راحت میتونید روغن صاف قنادی رو توی خونه تهیه بکنید. دوستان طرز تهیه روغن صاف قنادی توی خونه 2 مدل هستش که میخوام هر 2 مدل رو بهتون نشون بدم. با هر روشی که راحت تر بودید اون کار رو انجام بدید. در اصل به عبارت دیگه بهش گفته میشه گرفتن دوغ کره از کره، یا همون ناخالصی های کره از کره، که هر روش رو بهتون میخوام توی این ویدیو نشون بدم. و به همین راحتی دوستان شما هر جایی که گفتن کره که کره استفاده میکنید، هر جایی گفتن روغن جامد، همین روغنی که خودتون درست میکنید از کره رو، یا اینکه از بیرون به اون شکلی گفتن میخرید توی یخچال میذارید کاملا جامد میشه و استفاده میکنید، اگر هم روغن نیمه جامد قنادی گفتم میذارید تو دمای محیط حالت نیمه جامد بگیره و استفاده میکنید. به همین راحتی. اگر ویگان هستید و نمیتونید و نمیخواید از کره استفاده بکنید، یه انتخاب دیگه تون مارگارین استفاده از مارگارین هستش که میتونید از مارگارین استفاده بکنید، ولی ممکنه بعضی از رسیپی‌ها با مارگارین بافتشون عوض بشه، ولی خب این تنها انتخابیه که برای ویگان ها هستش. بریم که این 2 مدل رو بهتون نشون بدم چجوری از کره راحت روغن صاف قنادی بگیرید.
مثل آب خوردن. دوستان توی روش اول ما کره رو به صورت مکعبی خرد میکنیم و مستقیم داخل قابلمه میریزیم که زودتر آب بشه. بهتره که مکعبی خردش بکنید و کره رو آب میکنیم با حرارت ملایم. من اینجا حدود 250 گرم کره دارم که همین کره معمولی هستش که از سوپرمارکت خریداری شده. خب دوستان همونطور که میبینید کره کاملا آب شده و بعد از اینکه کره آب شد کره رو از روی حرارت بردارید. کره آب شده رو داخل یک ظرف بریزید. درش رو به صورت نیمه باز بذارید، یعنی کامل کیپ نکنید و اینو به یخچال منتقل کنید تا کاملا خنک بشه و دوباره جامد بشه. در روش دوم دوباره حدود 250 گرم کره رو که خرد کردیم که راحت تر آب بشه رو به قابلمه اضافه میکنیم و اجازه میدیم با حرارت ملایم آب بشه. بعد از اینکه کره آب شد حدود یه دقیقه اجازه بدید کره آب شده روی حرارت بمونه و مقداری هم بزنید. همونطور که میبینید کره داره جوشای ریز میزنه. بعد یک دقیقه آردتون رو اضافه بکنید. حدود برای 250 گرم کره یک قاشق چایخوری آرد ما اضافه میکنیم و هم بزنیم. آرد باعث میشه که کره ببره و تیکه تیکه بشه. این روش دوم درست کردن روغن قنادی هستش و یا همون کلاریفاید باتر. اجازه بدید به این شکل بمونه تا تمام کره ببره و ناخالصیاش تیکه تیکه بشه. بعد از حدود 30 ثانیه که آرد رو اضافه کردیم کره رو از روی حرارت بردارید. روی ظرف مورد نظرتون یه توری بذارید و روی توری یه دستمال پنیرگیری بذارید و کره رو به آرومی اضافه کنید داخل دستمال. خیلی آروم چون داغ هستش دستمال رو بردارید و اجازه بدید تمام کره آب شده از ناخالصی ها جدا بشه. همونطور که میبینید ناخالصی ها تمام توی این دستمال گرفته شده و چیزی که منتقل شده کره خالصه، یعنی روغن صاف قنادی. روغن صافتون رو به یخچال منتقل کنید، اجازه بدید کاملا جامد بشه. روغنای ما از توی یخچال اومدن بیرون و کاملا جامد شدن. این روغنی بود که ما آب کردیم و مستقیم داخل کاسه ریختیم و این روغنی بود که ما توش آرد اضافه کردیم. روغنی رو که ما داخل در واقع این کاسه ریختیم باید از این کاسه جدا کنیم چون زیرش ناخالصی ها دوباره جمع شده و این روغن رو سعی بکنید به آرومی در بیارید. همونطور که میبینید ته روغن ناخالصی ها تهنشین شده، ته روغن صاف قنادیمون که اینو دور میریزیم. این در اصل روغن صاف قنادی ما هستش که درست شده. اینو شما میتونید داخل ظرفی بریزید و در واقع آبش بکنید و بعد از اینکه آب کردید داخل یخچال تو ظرف نگهداری بکنید و ازش توی رسیپی ها و شیرینی های مختلف استفاده بکنید. این روغنی هستش که ما توش آرد اضافه کردیم و کل ناخالصیاش رو گرفتیم و دیگه زیرش دوغی نیستش که بخوایم جدا بکنیم. این کاملا روغن صاف قنادی هستش. همونطور که میبینید کاملا صاف و یک دست هستش و تهش دیگه هیچ ناخالصی نداره و شما میتونید مستقیم از این استفاده بکنید. این روش سریع تری هستش نسبت به روش اول و اگه دوست داشتید میتونید از این روش استفاده بکنید و توی رسیپی های مختلف از این روغن استفاده بکنید.